زیرورد که هوا بارونیه اون ساخت خواستگاه دیگه نرم Sonuçlandı. Sonuçlandı. Böyle. Ben böyle bir yarışayım. Bakın buraya kazandı. Ognuno بعد الظهر بعد الظهر ما يقدروا مش كسامر بس سكيو داشي بوا سلام خوشی خوبی حالا خوبه؟ نه همین خیابونیم نگاه میایی یا آسان زندگی خوابیایی رو یه خورده رنگ کشتویت جذب بودی کور نهاشم یا برو؟ زنگ قدمتی من بیرو خدی نوم ایرو حتی زنگ باش الانیم باشید قضا و دیش خداحافظ دیندار خمول اومده در شیر خیلی جو بنیای بحثی کردیم خوشی دیگه بیاد در شیر بیاد دیگه دست روزای زنی زیر میومه ای وای دیندار بریم دومه از دوباره ناراحتی داره چی؟ چی؟ تو میانو صحبت کنی مرد نیست یه روی آیی باید داری کنه یه رو بداری کنه اصلا باید اون میکنه Nej, jag får
ما ایمان گرفتای ما این بانکویی که میری بیاین بانکو قیمتی این بیاین اصلا بچه نیستیم برای اون تا بیا باشون صحبت به اونی چه باید اوسو زنگی هم خزالتی چه شیطه شو زنگی این دست رو ایمان بیرو دوش تاره پرس هاشو میکه هاشو من نومه ده بعض زنگی نومه هیچ الان ناراحتی درون ازوار این باید من با هم صحبت میکنه اینو موسوش اروزی هم اومد میرو با این بس کرد باشی؟ در برنامه ویدیو ویدیو لباس وی در بس خواهی چی هست که انو قرچه بر نه قرچه بر و نه من کرا باید دوید دقیقا مریض بی تو دل در همین آمریزه زن از اون که منی رسولا نیتونه باید زن شد حتی بوشی مسئولیتش باید نه حالات چه بود زن شد برش دارید در این دوست رو هم خورده این باید با هم بسوزیم اما این دو من درستی هم اصلا کارش نه چی کارش ناشته با مسئولیت پذیر بود باید هم درسته وظیفه‌ش انجام بده بگه هلا کوتوری چی تنگ خورده کوتاهش بیا زیاد سهم مجه بدتر بویه نه از نیام که با ما خرم میتر من مال بوم نه سو ولی ایام هلا ایام ایسا نه معلوم اصلا ولی ایمان رو سر کارش نمیدونم با کور ده با کویای بینایی نمیدونم یا دنیا کوی دنیایی رو هلا باقی ما بی خلاص ما چی بی خلاص ما بس شيء زاي بقول مريض شعبیت نمیره خانم بنده بیمار اصلا هیچ گوش نمیده يقصي بايتنا راتي دار يقصي نه کار نه خوش بی خیاله درس نه نه مونه بیشتر رو ببینید میاد تئاتر رو بده که ببینید یهو ببینید توی آوی یا بیده یا ببینید دو بنیای حالا نه بخوای خوش بود اینا بیاد کاری نه سر زنده دست کته چند داری یا نه نه والا هر چیزی بود من نه تیزی ده والا خوب کلمه ما نبوسي شيراني هاي يقول بسم الله زاي حقیقتا آقای ما میشه برم اون منو بره برم بدون میشه اوزه برو ایمانی ما زاش میگه که به خاطر این قربانی زنده زرسوی اصلا نه که دیروی نه معلومه کول نه اصلا یه دفعه ببینی یا نامه یا یه دفعه دومی آبایا خب باید کسی سنمه حالا شو دیرو آقا دیرو خلاص دیرو تاجری اصلا دون ایمون سی قدرو خب من جواب شدم تو شانس کمیسیون مالی بچه سوای تو نمیخوای سیچه تو میشه ورده بچه دیگه به خاطر می دباسی با مونه اصلا زرد شو کنیم سیو فقط جو خوش نیا اصلا نه دقیقه دیرو ولی هم دیگه ممکنه که نمونه به کور رو معلومه همین یه دفعه ببینی یا دیگه بخواد یا سه یا اون سه زنه يخونمش يسني سوسيستو یه نه علی خونه و زون سیره تا درود خونه و دستش نیست اینا رو تو که اینا نیسانه تو رو قدیمه تو اون رو ماشی بود کارش ناشته بود اصلا دیگه نو پیل ناره نو فلان مثلا یه میشه یهو به سواد یه در روز نیست چیزایی دیگه من میشه آبه سواد خام برام فروش بگه چی در روز فهمی همیشه الان زمستون سلام من خاص تمام میشه دو مدت برش بده خوشی ای زومی انو رو کار شده یارو بده چی وای نامه دو منو میشه کافا دي باقي ما خلاص عمر میشه دستیاری با تو چه زای برزی دیگه هم مثلا دیگه من نیتم جو من نخوام مثلا اسمی من نیتم قدیم من نخوام خب دستم بیام ماشو بیام خب بیا همه سری هم چیز سوسه انجام یا من اون قدیرو ده نه کاش تو باچی شاه هم از بوی قدیرو هم من با دل سیز مزه خدا خوش خدا خواست بهترین جا اصلا نه زمانی که شده جسیش مسوس رجوع این کارش چه یعنی این کارش چه چیزی نچه بله روزای ما نه نیست روزی ما بود سه مرد ایمان مسئله که نرو خنده اشتباه همه اشتباه انسان زای خطا نیست چشم خطا فهم اشتباه بیا ما آنها اصلا اخلاق شما چیز بد بیرمش یه زای سری میشه تا بچه نیستیش اما هم وایا شمپیون چای زونیو یا زاویدو دست اصلا بکنی که چه بزنه اگر دست زن داشته بود آن میگه هر زارا بر سری چه مزونی یه نزدی اگه نیزه اولش نیست اون یا وای تو قال به یه تونی ده من اول زونی دا بچه دارم مناسبه میزی نه
همه کاری رو دارن یا بوده یا ما یه روز یه کسی ما خب بندی هاشم بگیم اون رست بعد یه ساده یاری خب اردونی مراسم گیری بود خوشی هم خب نه این ما داری دیگه من هاشم میگه ما هاشم مسئله یا هاشم یا شو برین مراسم باید من دریشونه کنه آنچه تا برای دای دای کنوسی باش برین مراسم گیری بتا عمر مراسم بیام رشته هر اومه همیشه به بحثی نکنید تا ما بیریم نه لا من نمی‌دونم او فعلا خداحافظ ما ببریم در درست باش به کاری های اومه وقتی نشته کی بادرش تموم همه ما که میشه میوازم تو این چشم داری وقتی اومده در خوشی بیاد آبرای به من دیری بود خدا چه می‌بینه شوکا خوبه تا بیان با تو نه همین یعنی به جای باز شکنین مسک نونی کردم تا بیان نیمون ناسی اینه یه آزادی سری خود چند انها Altay kardinal ne işte o var. تعالى كل غرام نوصل تميموني لا كل خورة أنا كل غرام نوصل شو خذي وليه تقدر يمشي شو لا خلاص بخاف تميموني ده غرام نوصل شو أنا ممكن أنا ممكن ما لي هات الفيديو ما مش ده إذا سنة يبغى يشاركي
دونه پخش کن و بخونه کاشتی هم ایستینه و درسی مقیاده دست بکات میزن بخور بودی سلامتی دست در میکنه خدای دی مقا سلام برسه خدا حافظ سیدت راستانه بنجا بونجش میکنی یعنی راستانه بنجا مستمعی او با اتوماتیکی با این نداری نه این بالا که اصلا واسه کی داشتیم تو تیگالی دی مزه کاردن تایش گاهی مچسته شده دست من روی سری نه خیلی بزش نه خواهیم تبرا نکن وانا میخوام سکنم تحت تو خواهی داری؟ نه خواهی تو بدی خیلی سخنی او تو خواهد ایره شده دستو همه خیلی نشنم؟ همه نخوی همه برای ماچی درو بشه و یعنی چیزی دیگه کارام نداره دیگه کارام همی بالا ایران چه بس نه تو بودی ایران چه در این من رو چی میرشی آنان چه تعریفه دیشون زونه میدیشون سیمی یا بدیم بدی که حالا اون سال یعنی بلیغ دیش که زیانه هستی با نکوتر ایران تو زیانه اینجا دیما اصلا شون نمیلاش چه فهم بیده تو بینم بیده تو بینم بیده ما رسیم شد بنانا انگار یه موقع چه بهتره بشه خیلی داغون شد نه بخیر شد شد ایجان برو جانی برو منجر
زنه برسیم زحمت سلام برای نمراسون اینا خوب کاری که فامیلی رو بیندشته یه ذره خوبیه یه چرخ آزایی بیش نمیدی داد هم نمیدونم یه خود بهتره حالش خوبه یالا سلام نه خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ دست مایی؟ دست مایی لطفی کنی؟ خوبی؟ نه من دومیشم زام خیلی شیرم الان لباس اون سیخش دبسو دیگه ما نیدوزیم ما سی لباسی خیلی دیگه لباس بیاسیم لباس تا بخوابی ناراحتی داره آدم با در ایهای زندگی های کوری جدی نمیدونم بس این سر بزرگ دست میده از خاص نمیده والا من هر روز با آهی با گلو کادویان تو دبسو با من سوال کنم الان دبسو ایت آمده یو ایدوین اگه من لباستون نیدوزم نه سیسه دام روز متوسط فایی آیه یه دو میشه و تیمو که تمام خوشم بش بقدیم مثلا روزی یه بلاسه یه روی آمان آمیا یه روی آیه و یا من سه تا گوشن دیدم ارزشون ندم همه چیشون ندم اسم یه خم آقا خام فروشون آموزیت انا من خواستم شدم ده تاشون ما خواستیم فروشیم گلی خاله ای خنده چه خنده گله بیا کرم میسونی بیا کرم آخر تلفن یا زنشی من صاحب زومی هاكل دي غير يكونوا فاكرة مريضة جوز عيالها ليش عارف شنو اللي تيجي بيقول سکار یو ایجاد تیپی زنی یا خواب بدرال گله هر وقت دل خشی خواه مثلا این دو روزی ما باید که کل مریض دی آرو سرزی یه مثلا اون روز خاله ایگو یه کوبی بیماردان و کوبی نیسان تشوی ایگو تو از ایرو بیو ترادی و کو معیار که مریض بردار باید دور اصلا خود با نه خدا ماشی اوری بی خدا بیاورشی بنده خدا ایره بره تا اوری خدا همونو بیاره تا ایره برده شده دنیا آقا اصلا کو با برای میره شد چه فرق داره؟ مثلا شاید باید تو با آلی نوی به هرو نوی ست باید با بهتر بارسی آقا الان بچورنه زن بینا داره سکو بچورنه مریضی بو این ما ایرونی بایی میشه دویده یعنی سننه آقا خرزام نارال مکنی تیب بزن علی زن آقا اینو شاید یه چیزه شاید نه اصلا نخوان لباس کنه مثلا زنجین طرف آقا میبینه یه زومه تکراری کنه زومه سیستم مثلا چیه بود؟ من لباس آشام تو زنشی الحمدلله خوش ایده و بس خوش بریایی تو باید پیش ایال نه یعنی این مثلا پیش کنی سینی نیستونو میه کارتی دارم دستی زن و رد خوابش نمیشم پیچ داشت خب نه تو بالا سرش دو چی خواه اصلا خیابون چی برم بخواه متشانون رو استوریه از هم یدی کندن و برم یدی کندن تو باید دست گوش شاید چی بخواه باید شد نشنه بگویی چی بسوسی ایشای چیگون یعنی من باید بلشتم مریض واساره تا می مثلا نیسانی بزرسان خب اونیو تاپین تا برم شروع مثلا اینجا مکر خوبه بود اونو بردم را میدونیم کلی بینی چی نمیبینی بعد یه ساعتون سند بینی دویدو من خود زمشی نبردم نه همون نگاه چی ما این تا تو آقا داریم بیان تیت بشینم هیچ کاری هم نکنم و سعی کن خرجی نوشته بیزر نه
هم نه باید دو خوب زندگی و الان بیا آقا با گیلیانسش دیگه آقا اصلا اشتباه چون با لباس آنسش شما اشتباه چون دیگه نه تو با هم قدیم اشتباه چه تو با هم قدیم اشتباه نکنی الان قدیم رو با اصلا نیوش بیچی بیام مختلف هم گنا دار بعد الان توی کول نه بخوای ماسو چه میدی میسه خوشحالی و بیوزون واسنه الان اولی کودای بالا آن راستی بود یه حالی مانه مثلا یه رای راستی نه رای مثلا یه مشکلی قبولش کنیم بون تموم نه حالی آقا نمیدونم کالیشی کردیم دیس کاری بانا مذاکره و یه مشکلی نه یا اصلا کاری با من ناره نه با منه بگم با منه ولی کار نه اما یو همین دوی خان بوده فیلم من اولدم سیدی بود بتسو اکو بیا اومد یا بیشه دیو تیما اگه ما اگه به خاطر کرد زینه زرد شو کنی دوباره تیم تو شور اومدم کاش یه سیدی بده بزنی بیا برم میخوایم میشه با ما به حساب فروشم برای چیزی در روز کن نیست برای سوام میزنه دستش تی بیاد آقا اصلا من نخواستم چیز نه شاید لبسو انگار مثلا می زونج پرس بغل جلوی ما نیروی گوسنده رو نیولی مایترس ما بگم بفهم های طرف مزبور بیان دوز سرش یه امن پیدا او نه هر منطقی تو دیگه میشه رزومه اسم خدا برش باز دیگه چشکی زمان خشتینو رو خوب تمام کنم والا شاید گوسندتون همه به آشون یه خورده این هر گوسند فروشی تری برنامه تا بیم اجل دام شد خوش ایران نجارسی هم تاج خاری اونایی گوسنده تو آنها وقت دیگه مریض بی یا باید تیدون دو ری این دست بزن یه وقت دوری بشه جلی ما دیرین این برنامه توی حساب ده مرا تا 4 و 5 رو کارم خیلی زایده نیتم هر مال کارم هر وقت چردی بیوت ایاله سام بزن ولی یعنی بس تام زیاد سخت کاری نشه زاده کاری کنی و آن مزوشکوی کار یکی کنم اصلا از کاری چی ده چند دیده خوبه پیلش خوبه خازی بستنه آرده برنز قانده ما مشکل ما اصلا پیل نی نه اینه با من نی سازه اینه که باید قدیرون اول کنی و حال خوش همه یاد پایه باید تگه پایه ایام ساعت سیسی نخوام شد همه بساتی چند روز مریض بی زینتی رو اخی زنشی تیشو بی خورشی اموری بی حاتم باشو بی برد ندویده همین دوست داریم دست پا نیتران رو واسه مریض بی رو دردی کنه یا چی بخود تو در هر این خیلی وقت مشکلی بود تا ما واسه بدی انشالله مشکلی نیست با ایزان داره با ایزان قشنگ برخورد با ما یه الان هم میام یه سال میکنیم یا اصلا سال بیست سال باندی کنم نه هی با برم بیام هرچی اما ما یه هدی داره تو بچی کنم محترمی دیدنش لیشی انسان دیدنش هست دادا امیسی برم تو بهتر بود تو بهتر هیدیو سره دیگر راه دارم زانت بتناشی سونی من دونه دم مثلا راه ایراد بتنای برسی خوش یعنی شاید مرداد قرار اینو بیاری چهی بسیار زنه بسیاری امون خراب تاریخ فقیه وقتی آقا بیا دم هی هر با گل با لباس نه همین میره خود 4 میره تا چند بار گل داده به قرآن سونا خدا به اون زمان بالاخره از ته دل یه دونه بخوام بله ما ته دل این خامش ولی غرور تخور نکنی بیا گلرد ای زینه بفهم آها نه کاری نکنی اما ما این آن بیا زینه گل چه همین خیلی ما زینه الحمدلله یه جمشی خورشی اینو پشتیبانیشه و اون تیوی برای گناه نداره خب فهمیده تیگوی اینه که ایگه کلا ای کارشونه ول کن نه ایشان رو در دوا خیلی هلش کنی باید بشین تیه مثلا زرنه چیه دی آقا ما با قدیروی دوم خب مثلا اینی گو قدیرو اصلا بچه‌ش نبا بخواب با بشه تیبه اصلا ای بود نه اما قدیرو ایتونه نه خدا بس معیار برم مو تام بز برم میگوی هن نخواش یا من نخوامش اینی گو آقا تیبه باید کنم بچه رو ورداره قدیروان شد هیچی چون اشتباهی چه زنست تیبه خود زرتی جوچ همون تیبه هم دیگه آقا الان تیبه ایسا هم بیورشه نیده حتی تا 2 سال نیم که مثلا یه ظرف میشه 3 سال ظرف میشه قدیر نبی هر ناشوه چه لیک کاره بالای مدیمه ایشا تسفیز اینانو و تیبه مطلق تیبه دارم اگر واقعا به چه خواب با بیان با هم جو پوشو کنه اصلا نیخوام دوباره بیا شیکنه قدیرو
ولی باید ببینی با قرار نیست قدیرو یا قدیرو گوشو یا گوشو خنیو خب الان قدیرو حاضر شوی درس تی اصلا برنامه قدیرو دو به کنار بمانم کنارشون تا هنوز زنده خطون خیرون مکنی خب زنده قدیرو اتفاق واسطیه ایشا خطو زنده خطون خیرون مکنی خب بچو کلی جیری که ما الان داریم اینا هی جیره میدن اصلا سر قدیروه ایگا قاطن نباید ریال که مچش کنی نباید کار انجامش بدی الان آزادن محکمه چیش مچیدن خود تیبه شیسه بردش ده اصلا نیدیرش خب برش همین خطو نمیتونی جیری بسین تا درو اداش نمیشه کو تیبلش تا آزادن ببینی نه بچه ایمانو چند تا تشریف بودی دو چی آقا بچه جوش نخواه نگم نخواه نگم دویش بیشتر ایمان دستنشی تو دویش بود هرچی جفته میگم باید آقا مکمل قدیری کنم اصلا قرار نیست هر وقت چه تیبه دلش خواست اصلا میان آزادن گردن برام میده همون کارجش من شماش نوری زنگ بزنه آزادانه بگم آقا بیا پیش درو سرو چارو اینا اصلا کنن با همون لحظه شدنه هر پوس و یه قلیه به هر کاری که من سول نیکنه نه شما موضوع حال بهتر خیلیش کن الان بیا داوودی ما دویچی را دویم بخواه همی دروز نمایتی کنه بعد بعضی که امروز زای کشتشه هر جا ماری به هم دقیقی بوسی بسر بچه دویشه بوشه میخواه اینو فقط اگه نه بچه با تیبه بود بعد تی قدیر نهاتون وزده هست من اینو نیپذیرم هیچ وقت نیپذیرم تا هر وقت بود که من قدیری کنم یعنی هر چند چه بگم نه تا هم برای تی سر تیبه بزن هم خود یک کاری که چه همونه داری تو اشتباه و بیهلش کنی ولی من زنده خود از اون دوباره نپاشه ایشا هم گوشنده تو اون رو بدی ما بوسی هی بربزه توری بریه سوا الان بگی سرما آنشو هم به بارونه ما برسیم برای من ولی تو خود هی بیرون مدیر سرشو بزنه نه من روزه یا من چند روزه یا من زینه میخوام اینو من نمیخوام نه دونو گزنی میره دعوای کنان ابلا باوی نه در دعوا خیلی خارجش کنه هاشون خود الان دونو بوسه تایچی نشینی از دینا صحبت کنه یا اصلا تمینیش اینه میشینه رو بود تو علی سی که تهرده کوتاه نه چالی تو آرچی آدمی ندار از باش باشه باش نمون باش باش آواز باش زمان تو بین دست در نکنی باش زینه میخوام دست در نکنی زینه خیلی زینه تعمیل فهمش هر چی ده نیسه
بده من نه یه نوری بیدار کنم بگیم فرانسوی بود از 4.5 دارم تا 13 تومن 14 تومن ای ما خود رو قیمتی تو چی ما در خمه هستیم تخییر میدیم سبزی خورد کن خود تو تو خانیایی چرتوش نه سیبیسی بوده چی هم؟ سیام سیبیسی؟ بخیوتی خیلی کلا کسی بخیرتی خانم کاز چرچی این برد سه چه خواهد ما با دست متنجه تا برد سه منه بیترین چی بفروشتیم بریم sen kabul da anlar. Bana bakın. آقا من حتی آمانش رو تا هم باوری شد آقا من ماشین زیان بالا زیان تا برای بالا بود برای همون بشید تازه شکل میاد آرام بزن ما اوری سه دیگه میشتی رو؟ آرام بزن سه دیگه Super. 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 Yeah.
تاسو خوش کنید. گازل شده چند 650 بله باشه لنگترش انگار کمه نه همینجوریه یکی چه لا تمشي تابي چه مدله؟ 8 دولی قدیمه آسه جدید معنی خیلی جدید چه داری؟ اصلا این گنجان متوسط کار جدید کار اسپورت حواله این مدل اردار این تر اردار این مدل اردار کار جدید سی قشنگ با کلاس برو فرش سنسی شان هستی فرش این چرا ایسه ولی که رنجی رو بگون فرشتون چه رنگیه؟ والا که هر رنجی بگون ما تالا نفسی چرا ایسه نیمه بس شو چرده ولی رنش لا نگینه رنش نگین حالا فرش اگه این سبز بویه فرش جدید ما با هم این سبز یعنی مبازار فرش کریمی و توسی رنگ توسی برداری که قشنگ بود این مدل گل داره قریبیه 10 سال پیش نظر مهم گل داره این همه شرطه هر بوده میشن بیفته هلی دست زلیو نه یوجد تا بعدش پشتی بیه 15 تا بله 15 تا پشتی 10 تا خواب 10 تا کنار 5 تا 2 متر
80 متر هم چنان وارسا 20 متر کرده هرچی رادار خرابشی می‌کنه یا نوار ابریشمی 32 ساعت کم این نواره ببینید این ارزان تر این بحث ابریشمی ابریشمی اینه نخکشه بود یه نخکشی کشی های تا آخر آقا ولی اینه نه یا متقال متر 60 داره متقال ترگی متقال متر 30 هم داره این متقال داره متقال متر 50 متقال 50 این متقال سخته عرضش 1 متر 10 تا نه عرض بلنده تو بعدشتون کشی قشنگ داره یا مدافع متر 40 هم داره چنده؟ جنس پول سایز کنید مدافع متر 60 میدم آخه ارزان تر مدافع معمولی تر با خدا همه چیز بود یا این 20 سری خواهد کنه تا متر 160 همون؟ همینم این جنسی هم داره سایشه نه چی سایشه؟ نه یه هم مثل بود ولی جنسش فرق داره گرمش هست و کلاش چند متر بود این های؟ 5 متر کلن 5 متر کسی خواهد 35 متر هم زیبا ما هم خوشحال الان هم هر سه میشه دونم بیشتر دوبله میشه خدا وکیلی به خدا نتو بیشتر 14 متر خیلی پایتر هم 13 58 دولت 58 میشه کشیام 13 یوم ورود به تویم 16 کیلو و نیم مثلا این الان سنگین تر یه 30 نه خواهی چیز سریعی که خودتون گویم یه لحظه بود تلویزیون سبقی بندو بلندش که زیرش تون بلندش بلندش که یه نشتم ماشایی دوری نه بس اون سر بوه برنامهش زینه گو نسه برنامه چه نه نسه؟ چه اینترگیوه؟ خیلی تا دیگه نیروی 10 تا رو انصافی ارب حساب کنی نیروی حضرت عباسی نیروی با بیه میره خب باشه دیو پلاس چه تا روشو کنی؟ نیگو هریمه دیپازی بیچی مای ملاقله بردیم سوسیش برای جلو کلا بعد و برای جلو برای چیزی او روی جلو داخلش با هر چیزی رو داخل
سلام عزیز. همون چیزی میشه. حالا در شواز که اینا. نه این زای. این بامی. اینو میسازی. قبلش بنش. بنش کنی؟ نه باز.
شو زیر بیام حضرت زهرا به حضرت زهرا به حضرت زهرا غیر خود او بالا دنیا که بفهمید الهی شو حرام شاه حرام شاه بود کی حضرت زهرا تو حرام شاه یمی بود حرام شاه پیری بود ای خدا او یا ور تو اون او برده تو او برده Dios ya che je mera ya dari pe mangala Bu sormam tutmasını da. من مزمار چیدم یکی تا میام بریم هدیه بگو بیام یه لاچه رولش ماشه یه بگی خوبه سلام شما سلام شما کجا بود تازه بود میگو خراب بالا جاده بالا میگوارا خمونه اوه ترى بس سخا هلا ابونا خش نه اردن قاعد راي على تازه برينج بابا تدا ما خب اطلاع خوشم شما چه جوری بیو اپو حالا نه یار رازی اوه پایل خیسو ما يدلو دلفتي بي ارفان. لو جادو شيري ارفان بیو کارم بیو خوب یا خیلی میگی شوی نیتونی میمزید ده فعلا ما خب خرابی کنیم تا نه گوسفند داره من تو گوسفند داره میکنیم صبح بریم بعد صبح زیت یک ساله شست کتیوش شست اجازه دارم اصلا ما خمون بیاریم الان نه رفت خب یعنی ولی دروسمون شد رفت داره تا یه نمیشه صبح دیگه نه فعلا